سلام، من علی رفعتی هستم. اینجا دفتر مرکزی شرکت پرشیا خودرو واقع در کیلومتر 6 جاده مخصوص در خدمت شما هستیم. خودرویی که امروز میخوایم بهتون معرفی کنیم پرطرفدارترین BMW وارداتی دهه 1350 هست. اولین نسل BMW سری 5 با کد اتاق E12 یا به عبارتی همون 518 خودمون. این خودروی زیبا بین سالهای 1972 تا 1981 روی خط تولید بوده و پیشرانه 4 سیلندرش توان 90 اسب بخار رو برای شما فراهم میکنه. البته در نسخه های قوی تر این عدد تا 215 هم بالا میره. اواخر دهه 60 میلادی کمپانی BMW که سود خوبی از فروش محصولات نیمکلاس عایدش شده بود تصمیم گرفت که بازار هدف جدیدی برای خودش ایجاد کنه و از این رو دو تن از طراحان به نام صنعت خودروسازی آقای مارچلو گاندینی که ایشون طراح لامبورگینی میورا هم هستن به همراه آقای برتونه تحت ریاست آقای پال براک BMW E12 رو طراحی کردن. در ابتدا سال 1972 موتورهای 2000 cc بر روی E12 نصب می شدن، اما در سال 1974 با توجه به بحران نفتی و اهمیت مصرف سوخت در خودروها کمپانی تصمیم گرفت که موتور 1800 cc رو هم بر روی E12 نصب کنه. اکثر BMW های E12 که در ایران هستن هم 1800 cc هستن و 3 رقم نصب شده بر روی درب صندوق خودرو E12 نشانگر سری خودرو و 2 رقم بعدی 18 ضرب در 100 نشانگر حجم موتور خودرو است. بریم یک شتاب بگیریم از این خودرو. شتاب بسیار بالا با اینکه این ماشین 1800 cc هست و به نسبت وزنش که 1240 کیلو هست حجم موتور کمی به حساب. سیستم تعلیق BMW E12 مکانیکی هست و واکنشش نسبت به سطوح مختلف جاده کاملا عالی و لذت بخش است.